امروز میخوایم گوش بچه‌ها رو نوازش کنیم. تا شب یلدای منی. مطمئنی میتونیم نوازش کنیم؟ نمیتونیم یعنی؟ فکر نکنم. خب امروز چند تا ساز براتون آوردم. براتون ویدیو میذارم که باید مثل اون ویدیو بنوازید. هر کی نزدیکتر به اون ویدیو بنوازه امتیاز اون بخشو میگیره. آها که هوا بره دیگه. قرار همینو بزنیم؟ تایتانی ولی حالش بده. همینم نمیتونیم بزنیم. حله دارمش. تو میخوای بزنیم هم بزنم. آزی گرم. خوب میزنه منه که فکر میکنم بد میزنه. برو. من برم؟ من خیلی داغونم واسه اول ویدیوش میکنم. من که 2 دقیقه پیش یاد گرفتم فلوت زدن چجوریه بالا. قرمز شد سعادت. مار میاد بیرون. یه سری چیزا تو ذهنم اصلا نمیتونم پیادهش کنم. به نظر من سعادت خیلی نزدیکتر به ویدیو زد. نه. آره. بزن دوباره. میشه اون ساز تو رو من بزنم؟ بده میگی؟ این صداش انگار فرق میکرد. بس استاد اومد. چرا قطع میشه وسطش؟ نفسم میگیری خوب وسطش. من اینقدر بد زدم راضی نیستم این امتیاز رو بگیرم. نظرت هیچ کدوم نگیریم. ما قرار بود دارم میزنم. تمومش کن لطفاً تمومش کن. میخوای بخونی همراهش؟ یه شعرش کامل بلد لا کن. بلد نیستی چیز بزنی؟ ایرانی بزنی؟ میزنم. چی بگو؟ تو بگو من میزنم. ایرانی چی میزنی؟ هر چی خواستی بگو. یه شعر بلدی بگو من باید پشت سرش میزنم. آخ تو شب یلدای شب یلدا بزن. 3 2 1. نه از اول بگو دیگه. یه شب طولانی. یه شب طولانی کنار اونایی که دوستشون داری یا دوستت دارن و تو خوشحالی جای یه دونه مسافر قدیمی پیش ما. اینو نفسیستم. آخ خوب از اول بگو. 3 2 1. آخ تا شب یلدای منی. نظرت رو سازه بعدی. واسه کسی که میشنوه خیلی رو مخه. کسی که میزنه براش خیلی خوبه. نمی‌دونه صدا رو نمیشنوه آخه. ساز دوم دف. دف با کی؟ نگه دارم. بکش بیرون دفو. اوه چه دفی. خدا دادی. برندش تبلیغات دارم میکنم. آماده ویدیو رو بذارم. تابلو بود در آوردیم گفتی خدا دادی پول گرفتی. بزن. نمیشه ببینیم ویدیو رو. میده بالا پایین میزنه دیگه. اون خیلی طول پیشرفته خیلی سخته. این انگشتاش هر کدوم یه دونه میزنه. برعکس گرفتی تو. خب میشه از اول اون مبتدیه رو بزنی؟ دقت کن که زیاد هم بالا پایین نمیکنه سازو. یس اینه. این دستان باش میجنگه. چرا اینجوری میکنی؟ صدا اینه در بیاد. ببین وایس. میخوای دوباره برات بذارم؟ نه یه چیزایی تو یادمه. وایس. اون زنه چجور قیافش هم معلوم بود. دقیقا خیلی سخته. من میخوام خودم معلوم نباشم.
که اصلا دستمون نمیرسه بهش. میشه من تا آخر ویدیو معلوم نباشم. داشت وایسا خیلی راحت‌تر میشه زد. نشسته وایسا. سخت داره. ببین جدی میخوام دف بزنم. انگشتش داشت اینجا بود. ناکن این انگشتش اینجا بود. این انگشته. این انگشت که الان تو پشت داری این اینجا بود. دقت آها، کنی. اینجا بود. اینجا بگیری راحت‌تره. بله چقدر تغییر کرد. این خیلی صدا میده. همینو بایستا. شبیه زنایی که میرن توی این چیزا میزنن. مولودی خونی. آفرین. بیشتر شبیه مراسم احضار روح بود. هیچ کدوم بازم امتیاز نگرفتی؟ نه. ساز بعدی. اوه. ستار. اینو دیگه تو بنواز اول. من بنوازم بس. من میخوام اینجوری بنوازم. نظرته؟ نظرمه. وایسا ویدیو رو ببین بعد بنوازم. چی باید بنوازم؟ عجله داره. نه انقدر نه. ما دو کار دیگه میکردیم. میومدیم اینجا نشستیم موزیک پلی میکردیم بچه ها گوش میکردن. چرا داریم این کار میکنیم؟ اینو من میتونم پشتش بخونم برات. حفظی من آهنگش هست. چیز هست اینجا من آهنگش حفظم. هست. نه حفظم. تو بخون. تو بخون. یه بار بزن ببین اصلا میتونیم اینو در بیاریم. میخوای گوشیو بهت بدم؟ نه حفظم اینو من گفت. خب بخون ببین اصلا درست صدای میخونی. گیتار میده اینجا. بود پرست تو قسم به چشمون مست تو. صبر کن. سری داری میری. آهنگ اصلیش سریعه. نه اینا رو میخونه. قسم به چشمون مست تو نمی‌کنم. چجوری اینجا آکورد میگیرن؟ خیلی سیماش نزدیکه. آره آفرین خیلی نزدیکه. موقعت کن بذار این حتی برم ریتم هم نمیتونم درارم. صدا گیتار نمیده این؟ شاید چون داری شبیه گیتار میزنی صدا گیتار میده. ببین من نمیتونم با این درستش اینه اشتباه میزنن اساسی. وایسا بزن تو اون ورشو بگیری. چرا آهنگ برنامه داده شده؟ شده ام بود پرست تو قسم به چشمون مست تو. خوب داشتی میدم. تو اصلا نمیگیرم نظر چیه؟ اداشو بیام وایسا یه دقیقه باشی نظر چیه ویدیو رو پخش نکنیم. خیلی بدیم ما. شبیه کی شدی؟ شنبه توی فیلم میداد با این جای روغن ستار درست کرده بود. کی میزنه؟ 4 دیواری بود چی بود اون ویدیو اون فیلمه جواد رضویان بود. یادم میاد. اون از تو بهتر میزنه. دستتو را بگیرم. یه اپیزود باید بگیریم فقط بخونیم. من باش پایم بخونیم. پایم. خب ساز آخری. آخرین سازم خراب کنید که کالیمبا. چقدر کوچولوه. کالیمبای جیبی. من چشمم آب نمیخوره شما تو اینو بزنید. گردن بنده. بزن. چی میخوای بزنی؟ اسم بگو اصلا پلی نکن محمد میزنه. تو زورت بیش داری میزنی. فقط من میشنم فکر کنم حتی آیدا هم نمیشنم تا چی میزنی. خب بزنم. یه تیکش خوب زد. بزن. بارون اومد و یاد. بس.
شبیه آهنگ پلنگ صورتی شد. درن درن. این یه دونه آخریه رو فقط درست میزنی، اون ور میری همه خراب میشه. من چیزایی که تو ذهنم رو نمیتونم پیاده کنم. نمیدونم چرا. ببین با بخونم که دیگه اصلا صداش نمیاد. من امتیاز کی میگیره؟ هیچ کدوم. یعنی هیچ کدوم امتیاز نگرفتیم تا آخر؟ نه. ما نوازنده‌های خوبی نیستیم. من میدونید چیم تو موسیقی؟ من دریایی با عمق 1 سانتیمترم. همه چی رو بلدم. اینقدر مجازات که نشدیم. ولی مجازات واقعی اینه که ما هیچ کدوممون این سازا رو بلد نبودیم. این سازا رو بلد نیستیم. فقط من مجازات شدم به شما. هایده مجازات شد نشد. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدید. منتظر ویدیو خوانندگی ما باش. ببین ما استعداد تو خوانندگی داریم. نوازندگی نه، فقط خوانندگی. ثابت می‌کنیم.